سلام علیکم. ببخشید می توانم صحبت بکنم؟ بفرمایید میتونین. و من فکر می کنم حکومت تاجیکستان ناراحت نشید، ولی من واقعیت رو میگم، خیلی هم کشور خوب است و محترم رئیس جمهور تاجیکستان هم انسان خوب هستند. شما با این برنامه هایتان میخواهید در بین مردم تاجیکستان فتنه بیندازید. شما از تاجیکستان کجا حرف میزنی؟ اول میتونی حرف مرا بشنوی؟ من می توانم حرف شما رو گوش بدهم، ولی شما که از کدام تاجیکستان خیلی منطقه حرف کشور میزنی؟ از افغانستان، از ایران یعنی؟ نه، من خودم در روسیه قرار دارم. خب اصلی وطنتون کجا است؟ من در تاجیکستان بزرگ شدم. خب درست است، در تاجیکستان. یعنی که اصلی مله از کدام؟ از افغانستان هستی، از ایران هستی؟ بله، از افغانستان، از شهر هرات هستم. در بسیار هرات خوب. من بزرگ شدم. خواهش میکنم اول اینکه همون قضیه هرات درست بکنین. قضیه افغانستان که هر روز ده ها صدها کودک بیگناه میمره، مسجد ها دیگه قدر نفرا را میکشن. اولا ملت خودتونه، وطن خودتونه، جامعه خودتونه آباد کنین که زن به خاطر روسریش تجاوز نشوه، کودک به خاطر کودکیش کشته نشوه. بعد دمین بر حرف زنی آقا. من خواهش میکنم، وگرنه بفرمایید گوش میکنم شما را. ببینید آدم، من که در افغانستان این هم مشکلات هست، نمیخوام در تاجیکستان هم این مشکلات باشه. من به خاطر همین دارم میگم که تاجیکستان کشور خوب است و محترم عالی جناب امام علی رحمانوف رئیس جمهور خوب است. من ایشان را احترام میکنم. خب دیگه فکر شما از احترامش بکنیم، ما چیزی گفته نیستیم. و این مثلا این حرف های شما هم بیهوده است به نظر من. خب بیهوده باشه برای خودت چی مهم است که در این منبر حرف میزنی؟ بگذار بیهوده. شما را چی درد کرده است؟ من میخواهم که در بین مردم تاجیکستان فتنه نباشه. من همین را میخواهم. وقتی که گپ بیهوده بود است کجا دنبال فتنه میگه؟ نه، گپ ما معنی نداشته، از منطق نداشته، بیهوده بود. خودت اصلا چرا در یک کاری بیهوده وقت سپری میکنی؟ برای چی؟ نه، من فقط خواستم نظر خیش را بگویم. نظر خیش که در چیزی بی معنی نظر خیش نمیگی؟ نه ببینید، شما یک دقیقه صبر بکنید. آن کسانی که نه یعنی که وقتی یک چیز به معنی میگی، میخوای نظر خودت در یک چیز به معنی وقت صرف کنی؟ آیا انسانی عاقل، انسانی سالم عقل میبره در یک چیز به معنی وقت صرف میکنه؟ سوال. نه ببینید، پس قبول داری که چیزی به معنی نیست و واقعا یک چیز ریالی است؟ نه ببینید اشخاصی که برای شما تماس میگیرن اینها همه ترسو هستن، چیزی از دستشون بر نمیآید. واقعیت رو من دارم میگم. اینا برای با شما چنین همین در تاجیکستان رئیس جمهور را احترام میکنن. اگر خودت ترسو نمیشدی در روسیه نمیگشتی و مشکلی افغانستان حل میکردی لااقل. میفهمی؟ مشکل افغانستان یک من نمیتوانم. چرا نمیتوانی؟ چرا نمیتوانی؟ انا همین واقعیت ها رو از ما گرفتن که یک نفر میخواد یک کار را انجام بده، من نمیتونم. میتونی یک نفر، من برات میگم که دنیا را عوض میکنه. باور میکنی یا که نه؟ شاید. بس چرا نمیتونستی؟ چرا نمیتونستی؟ ولی من نمیتونم. نه چرا؟ دعوت سری چی است که میگی که من نمیتونم؟ من برات میگم یک نفر دنیا را عوض میکنه، میگی شاید میتونم، ولی چرا خودت نمیتونی؟ مشکلی در چی داری؟ این نیستم. من دنبال این نیستم. پس برات دنبال وطن و سرزمین خودت شو برادری عزیز. من خواهش میکنم من ملت مردم تاجیکستان غم درد خود چه بگه. خب من خواهش میکنم از هموطنان همزبان، قبل از اون که در یک جا میخواین حرف زنین، من با دیدن اینقدر خون بیگناه مردم افغانستان پاره میشم، جگرم پاره میشه. میفهمی؟ او کودکایی که میکشن، او کودکایی که اینقدر بناموس تجاوز به ناموس کودکا میکنن، من دلم رش میشوه. خداوند برای من او قدرت نداشت که من برم از او مظلومین دفاع کنم. اما تو جوانی افغانی، برادری عزیز، گفتی بعضی برادر قند، از او دفاع که من خواهش میکنم. پیامبر خدا وقتی که سفر میکرد، بالا رفت، دور رفت، با کوههای وطنش جای زادگاهش نظر کرد، آب چشم ریخت، گفت که من قطعی تو خداحافظی نمیکنم ای خاکی من، ای وطن، من بر میگردم با تو. قسم به خدا ظلم اگر بالای من روان نمیشد من مهاجرت نمیرفتم. یعنی که به خاطر وطنش زادگاه خودش آب چشم ریخت. برآمده است برای من میگه که رحمان و بسیار نفری عالی است. درست است، برای شما عالی است. من میدونم کسایی که از افغانستان تاجیکستان میبیان برایشون بسیار عالی است. برای چی؟ تا یک مدتی که اون همون پیسه‌ای که میبیارن، مبلغی که میبیارن، تا تمام شدن همو را، بعدی که
تجارتشان خاک شد و گرفته شد، بعد رحمانوف بعد میشود. در اوکراین چندین برادرای افغانی هستن که من خودشون صحبت دارم، آشخانه هاشون نگرفتن، تجارت هاشون نگرفتن، منزل هاشون نگرفتن، همه دارایی هاشون نگرفتن، افغانی بدن، مثل خود رحمانوف دوست می داشتن. سلامت باشی.